دلت را خانه من کن مصفا کردنش با من. خدا داره میگه دلت را خانه من کن مصفا کردنش با من، به من درد دل افشا کن مداوا کردنش با من. دلت را خانه ما کن مصفا کردنش با من، به ما درد دل افشا کن مداوا کردنش با من. اگر گم کرده ای دل کلید استجابت را، بیا یک لحظه با ما باش پیدا کردنش با من. میگن روز قیامت که دفترها عرضه میشه صفحات اعمال من و تو به خداوند هر صفحه که ورق میزند نگاه میکند، نگاه به گناهان نمی کند که تو هر صفحه چقدر گناهه. خداوند فقط دنبال توبه ها و استغفارها تو صفحات میگرده. خصوصا اگر پایین هر صفحه توبه و استغفار جانانه باشه. 365 روز از خدا عمر گرفتیم. به نظر من و شما یعنی بعد از این 365 روز نباید بنشینیم بگیم استغفرالله. این 365 روز چطوری سپری شد؟ میگه اگر گناه کردی اشتباه کردی تو توبه نامه رو بنویس، امضا کردنش با ماست. تو بنویس یک صفحه خدایا توبه کردم، خدا میگه من امضاش میکنم، قبولش میکنم. اگر عمری گناه کردی مشو نومی تو از رحمت، تو توبه نامه را بنویس و امضا کردنش با من. دلت را خانه ما کن، دلت را خانه من کن مصفا کردنش با من. خدا داره میگه دلت را خانه من کن. دلت باید خانه خدا باشه، خانه خدایی که ملائکه ها طواف بکنن بر دل تو. دلت نباید خانه شیاطین باشه. دلت را خانه من کن مصفا کردنش با من، به من درد دل افشا کن مداوا کردنش با من. غیر از خدا کی میتونه درد دلها رو مداوا بکنه؟ این خداست که درد دلها رو گوش میده. این خداست که با ادب به صحبت بندگانش گوش میده. از خدا بهتر دیدی با ادب تر دیدی. بیفشان قطره اشک که من هستم خریدارش، بیاور قطره اخلاص و دریا کردنش با من. به من گو حاجت خود را اجابت میکنم. بیا با حوری جنت منه برگردنم منت، نهایی مقصدم چون رویت ستار میگردد. الله شایسته و سزاوار حمد و ثناست. الحمدلله رب العالمین خیلی بزرگه. تقصیر دلم نیست، تماشای تو زیباست. دلت را خانه ما کن مصفا کردنش با من، به ما درد دل افشا کن مداوا کردنش با من. اگر گم کرده ای دل کلید استجابت. دعای حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله عنه براتون بگم. دعا دست آسمان بلند میکرد میگه یا رب اللهم ان كنت كتبتني عندك شقيا فامح عني واكتبني عندك سعيدا. قال الها اگر منو نزد خودت نوشته بودید که عبدالله ابن عمر شقیست، بدبخت، محرومه، خدایا التماست میکنم شقاوتو از من پاک کن. عبدالله ابن عمر دنبال سعادته. من تلاش میکنم، تعهد میدم به تو ای خدا که اون چیزی که در توان منه انجام بدم که تو رو راضی بکنم و خودم رو سعادتمند بکنم. خدایا من جمله در جمله و زمره سعادتمندان بنویس. آیا سعادتمندی برای من و تو و خانواده من و تو و اولاد من و تو حیاتی است؟ بیا قبل
از وقوع مرگ روشن کن حسابت را، بیاور نیک و بد را جمع منها کردنش با من. چو خوردی روزی امروز ما را شکر نعمت کن، غم فردا مخور هرگز که فردا خوردن الهی و رازقی و خالقی، چی کسی در خانه تو آمده که ناامید برگشته؟ کدومی که از بندگانت به سوی تو فرار کرده تو تحویل دشمنش دادید؟ میگه منم امثال منه که قدر بکنیم؟ کدوم بنده آمده به سوی خدا فرار کرده خدا تحویل ابلیسش داده گفته بگیرش من نمیخوامش؟ شده که بندی به سوی خدا فرار بکنه خداوند تحویل دشمن بهش بده؟ نشده. حتی اونی که 99 نفر رو کشت تو قوم بنی اسرائیل، 99 نفر رو کشت، هل لی من توبه؟ قال لا، قال اذن اکمل المیه. تو میتونی مانعه؟ اگر که توبه من قبول نمیشه خود تام نباشید. رفت پیش یک شیخی آگاه به خدا و رحم خدا که رحم خدا چقدر وسیعه، گفت هل لی من توبه؟ چه کسی میتونه مانع تو توبه تو باشه و رب تو باشه؟ ولی شرطش اینه که از این شهری که همه بدکارانن هجرت بکنی به شهری که اونجا همه خوبانن تا وسوسه خلاف دوباره نشید. من دیشبم گفتم کافیه که فقط دلت هوای خدا بکنه کار تمامه. اعمال شاق زیادی نمیخواد، فقط این مسیر دلت عوض بشه. الها دلهای ما را از هر سو به سوی خودت باز بگردان، از این پراکندگی ما را نجات بده. واقعا دلمون پریشان و پراکنده است. کافیه که فقط دلت هوای خدا بکنه، بگی یا رب الهی. چقدر راحتی این تعبیر الهی، مال خودته. میدونی معنی الهی یعنی چی؟ یعنی خدای من، معبود من، عزیز من. از این دیگه راحت تر تو میتونی باشید الهی؟ خیلی وقتا همسرت هم حوصله تو رو نداره، همون که بهش میگی عزیزم. خستم خوابم گرفته تو هیم میای بغل گوشم میگی عزیزم، برو با حوصله ندارم. حرفتو میپره تو حرفتو قطع میکنه. ولی کی خدا وقتی تو باش صحبت میکنی تو حرفت پریده؟ همش گوش میده. خداوندی که صاحب عرشه، وسع کرسیه السماوات والارض، کی تو حرف بندش پریده؟ حرفشو قطع کرده، همش گوش میده. اگه 1000 ساعت بگید الهی الهی همش گوش میده، نمیپره تو حرفت. سرم درد میکنه، خوابم گرفته، لا تأخذه سنة ولا نوم. الان بد موقع است، بعد تماس بگیر. الان مشغولم، الان خستم. به من گو حاجت خود را اجابت میکنم، آنی طلب کن آنچه میخواهی مهیا کردنش با من. تو بزرگی که من نمیتونم درباره بزرگیت صحبت نکنم. تو عظیمی، تو کریمی، تو رحیمی، تو لطیفی. اونقدر بزرگی که من نمیتونم چشم‌پوشی بکنم، اونقدر زیبا و جذابی که نمیتونم از تماشای تو بگذرم. تقصیر دلم نیست، تماشای تو زیباست. به قرآن آیه رحمت فراوان است ای انسان، بخوان این آیه را تفسیر و معنا کردنش با من. اگر عمری گناه کردی مشو نومی تو از رحمت، تو توبه نامه را بنویس و امضا کردنش با من.